سلام دوستای هنرمندم، حالتون چطوره؟ روزتون خوش؟ ممنون از این که از ماندالا بافی حمایت میکنید و همراهمون هستید. آموزش جدیدی رو میخوام خدمتتون داشته باشم، آموزش ماندالا آینه ای. امروز ماندالا آرون رو براتون در نظر گرفتم که خیلی زیبا میشه و من برای آموزشم از مکرمه تک سوزنه دارم استفاده میکنم، ولی خب برای شما خیلی بهتره که نختون یا مکرمه نیم سوزنه باشه و یا همون مرسریزه ها و نخایی که مورد نظرتون هستش. منظورم نخایی که نازکتر از تک سوزنه باشه. هر رنگی میتونید استفاده کنید متناسب با منزلتون. میتونید ماندالاتون رو به اصطلاح طراحی بکنید. وسایلی که برای این بافت لازم داریم یه حلقه ای هستش، حدوداً 19 تا 20 سانت هستش این حلقه و خب من چون نخم مکرمه تک سوزن از قلابم طبق معمول همون 2.5 انتخاب شده. شما قلاب متناسب رو انتخاب میکنید. البته یه نکته رو خدمتتون بگم، بافت ردیف اول رو بهتره با یه قلابی کمی بزرگتر از نختون ببافید، چون ما میخوایم یه مقدار بافتمون شل باشه که ردیف بعدمون دچار مشکل نشیم. ولی از ردیف دوم میتونید همون قلابی رو که متناسب با نختون هست استفاده بکنید. طریقه بافتمون، شروع بافتمون به این صورت هستش که ببینید ما باید دور این حلقه که حلقه مرکزیمون هست 240 تا پای کوتاه بزنیم. شروع کارمون به این صورته که من سر نخ رو تو دستم میگیرم، یه دور نخ رو دور انگشتم میپیچم، یه چیز شبیه همون حلقه جادویی که درست میکردیم. قلاب رو وارد این نخ میکنم و نخ بزرگتر رو میکشم بیرون. حلقه رو از دستم خارج میکنم و به این صورت یک گره اینجا ایجاد میکنیم. خب قلاب رو خارج میکنم، به این صورت حلقه رو جلوی خودم قرار میدم، قلاب رو از زیر میبرم و این نخ رو میارم، یعنی دور حلقه. حالا ببینید نخ میگیرم و پای کوتاه. اینجا اول یک بست میزنم، از به اصطلاح بافت بعدی پای کوتاه حساب میشه. به این صورت ببینید قلاب رو زیر حلقه میبرم، نخ میگیرم، پای کوتاه میزنم. قلاب رو زیر حلقه میبرم، نخ میگیرم، پای کوتاه میزنم. قلاب رو زیر حلقه نخ میگیرم و پای کوتاه میزنم. ببینید به این ترتیب میشه. ما دور این حلقه قرار شد 240 تا پایه کوتاه ببافیم. پس لطفاً 240 تا رو ببافید تا برای بست انتهای رج و شروع رج دوم برگردیم. خب دوستای عزیزم، ببینید رج 1 رو من بافتم. نگاه کنید دور تا دور حلقم رو پای کوتاه زدم. این پای کوتاه ها رو فقط صاف میکنیم که رو حلقه پیچ نخورده باشه تا بتونیم این قسمت بست انتهای رج رو بزنیم. ببینید میام بست انتهای رج رو به پای کوتاه ابتدای رج میزنم، همینجا یک زنجیره میزنم و رو همین پایه یک پایه کوتاه میبافم. 14 تا زنجیره میزنم. 6 7 8 9 10 11 12 13 14. خب ببینید من چون با مکرمه بافتم و ضخیم هستش یه مقدار حلقمو پر کرده. شما با نخهای نازکتر که ببافید خیلی آزادتر هستش بافتتون. خب ببینید من رو این پایه بافت زدم،
15 تا پایه باید بشمارم، روی 15می یه پایه کوتاه دیگه بزنم. پس میشمارم از اینجا، اینو بافته بودم دیگه، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و این 15مین پایه کوتاهی هستش که بهش میرسم. یک پایه کوتاه روش میزنم، یعنی به این شکل میشه. دوباره 14 تا زنجیره، 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. خب ببینید روی این پایه من پایه کوتاه بافتم. پس از اینجا میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و این پایه 15 میشه. روش یک پایه کوتاه و 14 تا زنجیره. پس ببینید رج 2 به این صورت هستش که روی بست اولو که زدیم روش یه پایه کوتاه میزنم، 14 تا زنجیره میزنم و 15 تا پایه میشمارم. روی 15می یک پایه کوتاه میزنم، دوباره 14 تا زنجیره، 15 تا پایه میشمارم، روی 15می پایه کوتاه میزنم. دور تا دور حلقه رو به همین صورت پایه کوتاه و زنجیره بزنید. برای بست انتهای رج برگردیم. رسیدیم به رج 3. بعد از اینکه آخرین 14 زنجیره رو زدم، بست میزنم به پایه کوتاه ابتدای رج و با یه بسته دیگه وارد فضای زنجیره‌ای میشم. یک زنجیره میزنم، همینجا 4 تا پایه کوتاه میبافم، 3 و 4. 2 تا پایه متوسط میبافیم، 1 و 2. یک پایه بلند، 2 تا زنجیره و دوباره مشابه این سمت انجام میدیم، یعنی یک پایه بلند، 2 تا پایه متوسط و 4 تا پایه کوتاه. سه و 4. ببینید به این صورت پخشش میکنیم تو سطح 14 زنجیره. مستقیما میریم به این پایه کوتاه، کاری ندارم، مستقیما میرم توی فضای 14 زنجیره بعدی. یک پایه کوتاه، یعنی این قسمت هم 4 تا اول پایه کوتاه میزنم، 2 3 و 4. بعد 2 تا پایه متوسط، یک پایه بلند و مثل الگو 2 تا زنجیره و دوباره معکوسش. ببینید پس تو رج 3 ما باید همین الگو رو توی تمام 14 زنجیره ها اجرا بکنیم. رسیدیم به رج 4. بست انتهای رج 3 رو به پای کوتاه ابتدای رج میزنم، همینجا یک زنجیره میزنم. ببینید ما اینجا 4 تا پای کوتاه داشتیم، 4 تا پای کوتاه داشتیم، 2 تا متوسط، یک پای بلند. این 2 تا پایه رو روش فعلا چیزی نمی بافیم. روی 5 تا پایه اول، این پایه‌ای که خودم الان بست زدم و 4 تا پایه دیگه پای کوتاه میزنم. روی این 2 تا پایه متوسط میزنم. این داخلم 2 تا پایه بلند با فاصله 2 زنجیره. پس شروع میکنم از پایه اول یک پایه کوتاه، روی پایه دوم پایه کوتاه میبافم، روی پایه سوم پایه کوتاه، روی پایه چهارم هم یک پایه کوتاه و روی پایه پنجم پایه کوتاه. میرسیم به 2 تا پایه، یعنی یه پایه متوسط و پایه بلند، روی هر کدومش یک پایه متوسط میبافم.
داخل این فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، 2 زنجیره و دوباره داخل همین فضا یک پایه بلند دیگه میبافم. میرسم به این سمت بافت. روی پایه اول یک پایه متوسط، روی پایه دوم یک پایه متوسط و رو 5 تا پایه بعدی پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5مین پایه کوتاه روش بافته میشه. ببینید به این شکل میشه. تا اینجای کار روی این پایه هامون کاری انجام نمیدیم، مستقیما میریم روی پایه کوتاه. ببینید از این پایه کوتاه که گندمیش این هستش شروع میکنیم رو 5 تا پایه اول پایه کوتاه، رو 2 تای بعدی پایه متوسط، این وسط هم پایه بلند، 2 زنجیر پایه بلند و اینم دوباره به قرینه این سمت. پس رج 4 رو ببینید تا انتهای رج باید به همین صورت ادامه بدیم. خب عزیزان به انتهای رج 4 رسیدیم. بعد از اینکه رج 4 رو کامل کردم به پایه کوتاه ابتدای رج یک بست میزنم. همینجا یک زنجیره میزنم. روی 6 تا پایه اول پایه کوتاه میبافم، روی 2 تای بعدی پایه متوسط. پس از همین پایه‌ای که بست زدم شروع میکنم. یک پایه کوتاه، 2 3 4 5 و 6. من چون حلقم به پایه دوربین گیر میکنه یه مقدار بافت سخت شده برام. بعد روی 2 تای بعدی قرار شد 2 تا پایه متوسط ببافم، رو هر کدوم یه دونه. میرم روی فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند و 2 زنجیره و دوباره تو همین فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند دیگه میبافم. این سمت هم به قرینه سمت راست هستش. روی 2 تای اولی پایه متوسط میبافم و روی 6 تا پایه‌ای که مونده هر کدوم یک پایه کوتاه. الان 2 3 4 5 و 6 فکر میکنم درست باشه. اجازه بدیم ببینم. 1 2 3 4 5 6 پایه کوتاه بافتم و حالا میرسم به این قسمت. ببینید به دور این پایه کوتاهی که اینجا بافته بودیم باید پایه دوبل ببافم. 2 تا پایه دوبل نیمه میبافم و با هم ادغامشون میکنم. پس قلاب رو میبرم دور پایه کوتاه و یه پایه دوبل نیمه، دوباره 2 تا نخ دور قلاب میندازم دور همین پایه کوتاه، یک پایه دوبل نیمه دیگه میبافم و این 3 تا نخ رو با هم دیگه یکی میکنم و دوباره شروع میکنیم از اینجا پایه کوتاه ها رو انجام میدیم. برای اینکه اشتباه نکنیم ببینید این پایه و این پایه که روش پایه متوسط بافته میشه 1 2 3 4 5 6. از این پایه من باید شروع کنم پایه کوتاهام رو ببافم. پس از بالا بشمریم که اشتباهی توی بافتمون انجام نشه. ببینید به این شکل میشه. اینجا پایه دوبل، 2 تا پایه دوبل نیمه بافتیم، ادغام کردیم و فرم این گل برگامون هم که به این صورت تا انتهای رج ببافیم. به انتهای رج 5 رسیدیم. برای بست انتهای رج باید قلاب رو از حلقه خارج میکنم و وارد پایه کوتاه ابتدای رج میکنم از پشت و سر حلقه رو وارد قلاب میکنم به این شکل و میبرم پشت کار. به این صورت میشه. الان موقعیتم پشت کار قرار گرفت
چون که ما الان باید پای کوتاه برجسته از پشت و زنجیره بزنیم. ببینید برای شروع رج 6 من کاری که باید بکنم، باید روی رج 4 بافت انجام بدم. ببینید این رج 5، این رج 4 و دقت کنید به این صورت میشه. این پای بلندم بود، پایه متوسط، پایه متوسط، یک پای کوتاه، 2 3 و 4. من رو 4مین پای کوتاه از پشت باید اولین پای کوتاه برجسته از پشتم رو بزنم. به این صورت اجازه بدین یک بار دیگه بشمرم. پای بلند، پای متوسط، 1 2 3 و 4 درست گرفتم. به این صورت یک پای کوتاه برجسته از پشت میبافم، 2 زنجیر. درسته؟ ببینید من روی این پای کوتاه بافتم. این پای کوتاه رها میشه. پای کوتاه بعدیش رو یک پای کوتاه برجسته از پشت میبافم، این دفعه 3 زنجیره. این پای کوتاه رها میشه، میرم روی پایه های متوسط. اولین پای متوسط یک پای کوتاه برجسته از پشت، 3 زنجیره و دومین پای متوسط یک پای کوتاه برجسته از پشت و 3 زنجیره. نگاه کنید به این صورت میشه یه فضای 2 زنجیره ای، 3 تا فضای 3 زنجیره ای. بعد حالا باید بیام به این پای بلند رج 4 کاری ندارم، روی پای بلند رج 5، یعنی توی این فضای زنجیره ای در واقع من باید بافت انجام بدم. پس یک پای بلند میبافم، 3 زنجیره و همینجا یک پای بلند دیگه میبافم، 3 زنجیر. خب میرسم به این قسمت کار. حالا دوباره باید برم تو رج 4. به پای بلندش کاری ندارم، دور این پای متوسط اول یک پای کوتاه، 3 زنجیره، سه زنجیره. روی پای متوسط دوم یک پایه کوتاه، 3 زنجیره. پای کوتاه رها میشه، روی پای کوتاه بعدیم یک پایه کوتاه، ببخشید اینجا 2 زنجیر است و روی این پای کوتاه رها میشه، روی پای کوتاه اول یک پایه کوتاه میزنم، ولی فعلا بافتی انجام نمیدم چون قراره نیمه باشه. میرم این سمت روی دسته جدید، پای بلند و که هیچی، 2 تا پای متوسط میشمارم، 1 2 3 و 4. 4مین پای کوتاه رو میگیرم و یک پای کوتاه متوسط دیگه هم روش میبافم. اجازه بدین دوربین رو تنظیم کنم. بله، بعد این 3 تا نخ رو با هم دیگه ادغام میکنم. پس ببینید پای کوتاهی که این سمت میبافم و پای کوتاهی که این سمت میبافم باید 2 تا پای کوتاه نیمه باشه که با هم ادغامشون میکنم. دوباره میرم روی، نگاه کنید من روی این پای کوتاه بافتم، این پای کوتاه رها میشه، روی این پای کوتاه میرم 2 تا زنجیر اول میزنم، پس این پای کوتاه رها میشه، میرم روی این پای کوتاه، یک پای کوتاه برجسته از پشت میبافم و 3 زنجیره. این پای کوتاه رها میشه، روی پایه متوسط یک پای کوتاه، 3 زنجیره. رو متوسط بعدی یک پای کوتاه، 3 زنجیره. پس ببینید تو این 1 2 3 و این 4مین حلقه فقط این حلقه اوله که 2 زنجیره است، بقیه ها 3 زنجیره هستن. به همین صورت دوباره میام
پای بلند رو گفتم رها میکنم. توی این قسمت پای بلند و زنجیره و پای بلند میبافم. ببینید به این شکل میشه کارم. از پشت در واقع ما داریم بافت انجام میدیم. ببافید این رج رو تا انتها.